मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे یعنی داره از علی خوشم میاد. آره من کم کم عاشقش شدم. علی خیلی خوبه، درست مثل مرد رویاهام. یعنی این خوابه یا واقعیت؟ هرچی که هست ولی خیلی زیباست. صبح بخیر. تو کی بیدار شدی؟ همین چند لحظه پیش. پس زود حاضر شو بریم بیرون بگردیم. بیرون؟ اما کجا؟ اولین بار تو رو بردم یه جایی، پس تفریح نبرمت. حاضر شو. باشه چشم. بفرمایید. این خونه رو نگاه کنین. تو تموم شهر خونه به این قشنگی پیدا نمی‌کنین. من خودم این خونه رو ساختم. خونه که خیلی خوشگله، اما من شنیدم این خونه دوبار خریداری شده. اول به اسم آقای علی و بعد به اسم اون بازیگر مشهور تمنا خانم. عالم که دست شماست. اینجا چه خبر؟ که تمنا خانومه، من همه فیلماشون رو دیدم. شما کی هستین؟ اینجا چی کار میکنین؟ خانم ما از املاکی هستیم و اومدیم که خونه رو واسه خرید و فروش ببینیم. کی بهتون گفته این خونه رو میفروشیم؟ اینجا خونه منه و من قصد ندارم بفروشمش. آقا میلو ایشون چی میگن؟ شما گفتین که میخوایم بفروشیم. این کی باشه که خونه منو بفروشه؟ این خونه منه و من نمیخوام بفروشمش. ولی من این خونه رو میفروشم. تو حواست سر جاشه. شما به حرفای این آدم گوش ندین، این دیوونه است. بزرگترین اشتباه زندگیم این بود که با این آدم ازدواج کردم، اما دارم ازش طلاق میگیرم و این خونه رو هم نمیفروشم. آقا بیلو این چه شوخیه؟ اگه نمیخوای خونه رو بفروشین چرا وقت ما رو میگیرین؟ داداش ببرین ولش کن. شما هیچ جایی نمیرین. وایسین همینجا. چرا نره؟ من یه بار بهت گفتم حرفمو نفهمیدی. این خونه منه و تصمیم فروختنش هم با منه. این خونه توه؟ اینجا خونه تو بود. منظورت چیه؟ یعنی اینکه تو خودت این خونه رو به اسمم کردی. تو عقلتو از دست دادی ها؟ من خونمو به اسم تو کنم؟ تو دیوونه شدی؟ داداش بیلو اینجا چه خبره؟ شما هنوز اینجایی؟ میرین یا به پلیس زنگ بزنم؟ بریم داداش، اینا دعوای خودشون هم هنوز تموم نشده. میدونی
اینجا جای مورد علاقه منه. خیلی جای قشنگیه. تو خوشت اومد؟ خیلی. به چی فکر میکنی؟ من در موردت چیزایی رو فکر میکردم که همشون اشتباه بوده. الان چی؟ الان طرز فکرم کاملا عوض شده. خب الان چی فکر میکنی؟ تو مثل شبنم اون گلی هستی که وقتی بهش نگاه میکنم پاکی و زیباییش رو حس میکنم. نه علی، این از زیبایی چشم خودته که میبینی، وگرنه من هیچی نیستم. حسنم، زمانی که من کاملا تنها بودم و هیچکی پیشم نبود تو تنها تکیه گاهم شدی. اگه تو نبودی نمیدونستم باید چی کار کنم. تو رو حتما ملاقات میکردم، چون تو تقدیر من بودی و من تو تقدیر تو. فقط از این ناراحتم که تو این مسیر زندگی کاش دل کسی نمیشکست. بریم؟ چی کار کنم؟ اگه ویکی واقعا عکسامو توی فضای مجازی پخش کرد چی؟ من باید مانعش بشم. پس من چی کار کنم؟ چطوری مانعش بشم؟ من باید بهش پول بدم. اما از کجا این همه پولو بیارم؟
تله های مامان؟ نه اینا که همه دار و ندار مامانه. اگه من اینا رم بدزدم پس ما چی کار کنیم؟ ممکنه مامان در لحظه سکته کنه. اما اگه ویکی حرفاشو به واقعیت تبدیل کرد چی؟ دیگه زندگی کردن تو این محل برامون سخت میشه. بعد ما کجا بریم؟ چی کار کنم؟ خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. به چی فکر میکنی اینی؟ به هیچی مامان. مامان این تله ها. آره تله های عروسیمه. به این فکر میکردم که این تله ها رو بفروشم. اما چرا؟ دخترم واسه اداره کردن این خونه به پول نیازه که من ندارم. باید یه کاری کنم اگه نه. اما تا کی مامان؟ آخه تا کی باید اینجوری پیش بریم؟ من بهش فکر کردم. این پولی رو که از طلا به دست میارم و میرم بانک میذارم و اون سودی که هر ماه ازش به دست میاریم واسه خرج خونمون کافیه فکر کنم. آره دخترم. مامان من قبلا بهتون گفتم که میرم کار پیدا میکنم. نه خیر اینی. من نمیخوام که بری کار کنی. اگه خدا بخواد دیگه میخوام ازدواجتو ببینم و سر خونه زندگیت بری. نه مامان من شما رو تنها نمیذارم. چرا اینجوری فکر میکنی دخترم؟ تو باید ازدواج کنی. دیوونه. دخترها بالاخره سر خونه زندگیشون باید برن. تو نگران من نباش. من خوشحالی تو رو ببینم خیلی خوشحال میشم. یالا بریم بازار که دیر میشه دیگه. بریم بازار؟ آره بریم دیگه. بریم طلا ها رو بفروشیم عزیزم. در ضمن ببین ما دوتا تنها زندگی میکنیم. من همیشه از این میترسم که خدایی نکرده یه اتفاقی بخواد بیفته برام. مامان شما بازم یه بار فکر کنی. نیازی به فکر کردن نیست. من هر چی دارم همش برای توه دیگه. یالا دخترم بریم زود باش. بریم کارمون تموم بشه و به شب نخوریم. یالا بریم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اینجا چه خبره؟ دیگه پررو شدی. من یه دقیقه هم نمیتونم تو رو اینجا تحمل کنم، به خصوص بعد کار دیشبت. آره تو از حسابم پول کشیدی. اما چرا؟ آره پول برداشتم و حسابتم خالیش کردم. اما چرا؟ چون من نمیتونم مثل خدمتکارا باهات زندگی کنم. فهمیدی؟ من به این آسونی ولت نمی کنم. الان به پلیس زنگ میزنم. تو منو فریب دادی. پلیسم خبر کن، ولی اول اینو ببین. این ممکن نیست. چرا؟ ممکنه. این خونت، اموالت و همه پولای تو حسابت همش مال من شده. تو نمیتونی این
کارو با من بکنی؟ شنیدی چی گفتم؟ میدونی من خودمم نمیخواستم باهات همچین کاری کنم. خیلی باهات راه اومدم، خیلی ناز تو کشیدم، اما نه، تو هیچ کدوم از اینا رو نفهمیدی. من اینجوری ولت نمی کنم. من به پلیس زنگ میزنم که بیان تو رو. به پلیس زنگ میزنی که چی بشه؟ بهش میگی که خودت این برگه ها رو امضا کردی؟ کی حرف تو باور میکنه؟ در ضمن این پلیسی که میگی رو همین بیلو فوراً میخرتش. من یه عالمه پول دارم، نکنه یه وقت بیاد واسه دستگیری من و تو رو با خودش ببره. ببین بیلو، با من این کارو نکن لطفاً. من با تلاش خیلی زیاد این خونه رو خریدم و همه چی رو به دست آوردم. تو هر چقدر پول میخوای همشو بگیره، اما این خونه رو از من نگیر لطفاً. نه بابا، چجوری این خونه رو بهت بدم؟ تو این همه تلاش کردی، ولی اون تلاشی که من واسه فریب دادنت کردم چی؟ همه تلاشم رو هدر بدم؟ در ضمن من ازت چی خواسته بودم؟ عشق، احترام، خوشبختی، ولی هیچ کدومشو ازت ندیدم. قیافتو نگاه کن، ببین انگار دیگه خودت نیستی. اون تمنایی که همیشه عصبانیتش فوران میکرد و غرورت یه جوری بود که انگار بخشی از شخصیتته. الان غرورت کجا رفته؟ بگو دیگه، جیغ بزن ببینم چی کار میخوای بکنی، فریاد بزن. بیلو، ما فامیل هستیم مگه نه؟ مامانم چقدر تو رو دوست داشت، به اون فکر کن. به به خانوم، چه عجب، حالا یادت اومده؟ اصلا یه کاری کن، این پولو نگه دار. هر جوری که من گفتم همون جوری خرجش کن، باشه؟ تو با پولای خودم میخوای تحقیرم کنی؟ آره، الان فهمیدی؟ منم همین جوری تحقیر میشدم وقتی تو واسه یه قرون با هم اینجوری رفتار میکردی. تو قبلا هم اینجا اومدی؟ آره، خیلی هم زیاد. ولی من قبلا همچین جایی نیومدم. اینجا واقعا برای من خیلی قشنگه. اگه قسمت باشه بازم خودت چی پس؟ من سردم نمیشه، ولی اگه تو سردت بشه من نمیتونم تحمل کنم. بیا در رو هم ببند. خدا کنه بتونیم زودتر ماشین پیدا کنیم. چه مصیبتیه؟ نه دخترم، چی شده؟ هوا خیلی گرمه مامان. عزیز دلم، تحمل کن دیگه. دخترم الان ماشین گیرمون میاد و میریم از اینجا. ریکشا. ای بابا این رفت. مامان شما چی داری میگین؟ من توی ریکشا نمیشینم. دخترم چت شده؟ اینجا ممکن نیست تاکسی گیرمون بیاد. اینجا اصلا تاکسی نمیاد. دیگه اینکه پولم کم خرج کنیم خیلی بهتره. در عوضش میریم برات غذای خیلی خیلی خوب میخرم دخترم. اگه کسی ما رو توی ریکشا دید چی؟ اول اینکه اینجا کسی ما رو نمیبینه. دوما دخترم وقتی اوضاعمون اینطوریه باید حواسمون به دخل و خرجمون باشه دیگه، مگه نه؟ ندیدی میگن هر جور هستی همون جوری رفتار کن؟ مامان خیلی گرممه. ای بابا باشه دخترم، همین که ریکشا گیرمون بیاد من میبرمت بهت یه آبیوی خیلی خنک میدم عزیز دلم. قربونت برم. ریکشا بیا اومد.
چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. تو با من نمیتونی این کارو کنی، فهمیدی؟ نمیتونی این کارو کنی. چرا این کارو نمیتونه بکنه؟ به به مامان جون، قربونت برم. تو هنوز این دختره رو از خونه بیرون ننداختی؟ زندایی، شما به جای اینکه به این بفهمونین میگین منو از خونه بندازه بیرون؟ چرا بهش نگم دختر جون؟ یادت من از خونه بیرون انداختی، حالا نوبت توه. آره ها. یعنی دارین ازم انتقام میگیری؟ هر چی دوست داری فکر کنین، حق خودمونه. دختر جون مگه تو به پسر من چی دادی؟ نه آرامش تو خونه داره، نه حتی حق همسرداری. بازم شما نمیتونین این کارو باهام کنین. اینجا خونه منه. مامان این کلن دیوونه شده. من بهش گفته بودم که خودش این خونه رو به اسمم زده. تو منو فریب دادی. باشه دختر باشه، فریب دادیم یا هر چیز دیگه. حالا خونه به اسم پسرم شده. یالا وسایلتو جمع کن، یالا. من از اینجا هیچ جا نمیرم. ای بابا چرا اینجوری نگاه میکنی؟ ای بیلو، تو به این نگفتی دیگه تو خونمون هیچ جایگاهی نداره؟ من از اینجا هیچ جا نمیرم و نمیذارم شما هم جایی برید. من ازتون شکایت میکنم. هر کاری میخوای بکنی بکن. در ضمن دختر جون میدونی تو این کارای دادگاه و شکایت چقدر پول خرج میشه؟ از من میشنوی یه خورده پولی هم که داری پس اندازش کن، بعدم به کارت میام. فکر نکنید که موضوع همینجا تموم شده. من شما دوتا رو ول نمی‌کنم. باشه راحت نذار. بیلو پسرم برو وسایلینو از بالا جمع کن بیار. برو. مامان جون، بیلوی تو دیگه اون بیلوی قدیمی نیست. الان خدمتکار داره، بهش میگم که وسایلاشو جمع کنه و بیاره. راست میگی. من که فراموش کردم پسر. قربونت برم. یالا خانم زود برو وسایلت جمع کن. یالا. دیگه چطوری بیلو؟ تو چطوری مامان؟ بیا بشیم بگم برات چایی بیارن. بیا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اینی من الان پول دارم. بگو چقدر لباس برات بخرم؟ مامان بهش نیازی نیست. نه خیر دخترم، امروز دوستم رابعه و پسرش میان که تو رو ببینن. امروز باید لباس خیلی خوبی بپوشی. اما مامان شما اونا رو اونجا دعوت کردین، تو اون خونه.
اشکالی نداره، رابعه دوستمه. این چیزا اصلا براش مهم نیست و لطفاً تو یه لباس خوب بخر، یه لباس خیلی قشنگ، یه مغازه خوب میبرم تو اونجا یه چیزی انتخاب کن برای خودت. از اینجا برو بیرون. آها، مامان اینجا رو نگاه کن. ببین عروست چقدر منو دوست داره. 100 دفعه بهت گفتم که من شوهرتم، اما تو هیچ وقت نفهمیدی. فکر نکن همه چی تموم شده. من راحتت والا نمیذارم. منم نمیخواستم راحتت بذارم. این فقط خواسته مامانمه که میخواد طلاقت بده. آره پسر، تو با این دختر نباید هیچ نسبتی داشته باشی. مامان، این غیر از اینجا آخه کجا رو داره؟ اون عشقشم که الان شوهر حسنا شده. اون دهنتو ببند. حالا تو میخوای دهن ما رو ببندی؟ بیلو، نشنیدی چی گفتم؟ گفتم طلاقش بده، پرتش کن بیرون. ببین از مامانم معذرت خواهی کن. منم بهت قول میدم که بذارم اینجا بمونی. معذرت اونم از شما. هیچ وقت. این دختر آدم بشو نیست. من بهت گفتم طلاقش بده. همین الان طلاقش بده پسر. مامان من همه برگه ها رو آماده کردم. تو هم از اینجا برو، برگه ها رو برات میفرستم. برو گم شو از اینجا، از خونمون برو بیرون. برو بیرون. مامان پولدار شدیم. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.